مسافر گشتی اندر راه دین، صدق باشد مرکب و رهبر یقین. باز کن چشم خرد را پیش و پس، عقل فرزانه تو را استاد بس. نفی کن اثبات هر موجود را، تا بدانی هستی معبود را. چون یقین شد کآفریننده خداست، ذات پاکش را مگو چون و چراست. حضرت او برتر از حد و مثال، در نگنجد صورت و وهم و خیال. بی بدایت بود ذات او نخواست، بی نهایت همچنان باشد درست. حضرت او برتر از حد و مثال، در نگنجد صورت و فهم و خیال. بی بدایت بود ذات او نخواست، بی نهایت همچنان باشد درست. وصف خود کرد و بدان موصوف شد، نام خود کرد و بدان معروف شد. او به خود هست و همه هستی از اوست، نیست آمد هرچه آمد جمله اوست. ذات او را نیست نقصان و زوال، نی سکون و نی تحرک را مجال. در کمال لای زالی کامل است، بی جهت هر جا که جویی حاصل است. در کمال هیچ کس همتاش نیست، همچو عالم پستی و بالاش نیست. دانش عامی ندارد زین گذر، اهل صورت را تمام است این قدر. از دکون آزاد و از خود بینشان، در فنای کل شده دامن کشان. محو بیند آنچه غیر حق بود، نیستیشان زین سبب مطلق بود. هرچه باشد از نهایت ها که هست، جمله را در نور حق یابند و بس. از فنای خویشتن یکتا شده، جمله در حق هم به حق بینا شده. چون رسد آنجا همه گردد مراد، دور از این معنی حلول و اتحاد. هوشیار و مست و گویا و خموش، گاه جمله چشم و گاهی جمله گوش. وصف خود کرد و بدان موصوف شد، نام خود کرد و بدان معروف شد. وصف خود کرد و بدان موصوف